هفته خبر تو خبر داره براتون از عظمای چکش خورده‌ای که این روزا حسابی رفته تو فاز ژله و لرزونک گرفته. طرف بو کشیده که یه چیزی ورق خورده و دیگه اوباما پر. حالا این آقا که تازه آمده در ایالات متحده میگه شما باید از آمریکا متشکر باشید، از دولت اوباما متشکر باشید. چرا متشکر باشید؟ هیچ متشکرم نیست. پس فردا روز 22 بهمن مردم جواب این تهدیدها و این حرفها رو در خیابان خواهند داد. عظما فکر میکرد که حالا دیگه برخر مراد سواره و از حالا به بعد میتونه یورتمه بره، اما بزبیاری آورد. از هارت و پورتای بادکی عظما که بگذریم میرسیم به اصل مطلب که چیزی جز ترس نیست. ببینید همین اخطار آمریکا به آخوندا چه ترسی تو دل عظما انداخته که زودی اومده برای میمون پرونی به فضا سالگرد گرفته تا بگه آزمایش‌های موشکی ما علمی بوده. لحظه به لحظه مسیر پروازی کپسول زیستی از طریق ایستگاه‌های زمینی پایش می‌شود. 23 آذر سال 92 حالا نوبت فرگام است که به فضا برود. اینم یه موفقیت دیگه برای دانشمندان و متخصصان ایرانی. فرگام به سلامت بازیابی شد و به زمین نشست. فرگام کوچولو سالم و سرحال یه سفر فضایی کوتاه و مختصر رو انجام داد و اینجا الان سالم هست. واسه خاطر همین ترسه که شیخ فری هم آروم و قرار نداره و هی به عظما سیخ و سنبه میزنه که یالا باقی زهر رو بخور که هوا خیلی پسه. چرا ما در برابر 6 قدرت بزرگ در مسئله هسته‌ای تونستیم توفیق به دست بیاریم؟ 2 نظریه رهبر معظم انقلاب بیان کرد. یکیش این بود که در انتخابات سال 92 اعلام کرد این صندوق آرا و این رأی حق الناسه. معلوم شد که شیخ فری تو شادی کردن هول شده بود و تا اومد به خودش به جنبه توپ رفت تو دروازه‌اش. بازم آخوندای هراسون و بازم ترس از ماهواره. این حاج آقا LMB دیده هیچ جوری حریف ماهواره نمیشه، این بار پای شیطون رو کشیده وسط. برادر بزرگوار، خواهر بزرگوار، متاسفانه در زمانی داریم زندگی میکنیم که رد پای شیطان تو خونه های حتی مؤمنین اومده. خیلی زیادم اومده. رد پای شیطان تو خونه های مؤمنین خیلی زیادم اومده. گاهی موقع طرف واقعا خودش میبینی که قفل شده. خیلی عذر میخوام ازتون، شماها که اهلش نیستید. ببینید خونه ای که توش ماهواره ای هست که 3000 شبکه رو داره میگیره، این رد پای شیطان نیست تو این خونه؟ هنرمندان بسیجم اومدن همین مزخرفات رو به صورت تصویری نمایش بدن. از توش یه چنین ملغمه بیرون اومد، یعنی میخواد بگه ماهواره اینجوری میره رو اعصاب آخوندا.
تیویریش هم که این وسط بد جوری جلوی ماهواره و اینترنت احساس حقارت میکنه، رفته تو خط ساختن این آیتم های لوس و بی سر و ته تا شاید یه مشتری پیدا کنه. یعنی من بچه بودم باز مدرسه‌ام دیر شد نگاه می‌کردم مدرسه توش بود، به فکر علم و دانش می‌افتادم. تازه یه هفته بغض داشتم مدرسه‌ام دیر نشه. الان مردم که بهش میگم می‌خوای چیکاره بشی میگه هالک. شما می‌خوای چیکاره بشی؟ مردن که بودی شغله. من خواهش میکنم از مسئولین که فکر عاجلی بکنن. از طریق همین برنامه من خواهش میکنم یه چیزی بسازم با زبون خود اینا. این دهه 80 90 دیگه دیوونه دارم میکنم. من همه اینا یه طرف، کسادی بازار آخوندام یه طرف. ببینید کار به کجا کشیده که خودشون مستند درست میکنن تا زیراب خودشون رو بزنن. بعد هم وسط این مستند یه دفعه ناله های عظما از ترانه های پیک شادی همچی قلوپی میزنه بیرون. این که بیایم هجله ببندیم، بعدم توش ایام عاشورا و محرم دست بزنیم، بعدم بیایم از سبک هایی که مال ترانه های قدیم مال عروسی ها بوده استفاده بکنیم، باده مبارکباد بخونیم. تو این دیگه مثلا دیگه معلوم نیست مثلا کجا داریم میریم، واقعا به کجا، چه نیچه تابان باید برای اینجا بیاد. متاسفانه شبکه‌های ماهواره‌ای ضد نظام هم در این چند ساله بیکار نماندند و علاوه بر توهین از اتفاقها و اشتباهات رخ داده توسط مداحان در بعضی از هیئت‌ها سوء استفاده و بر ضد اسلام مخصوصاً تشیع استفاده می‌کنند. این همه سال پختن که روزش سفره‌شون رو رنگین کنن، اما با این وضعیت معلوم شد که دیس چپ شده و کار دیگه تمومه. حالا وسط این ولنگاری فرهنگی یه برنامه درست کردن تا توش نتایج 38 سال حاکمیت آخوندی رو بررسی کنن. منتها به سوتی بازار تبدیل شد. نمیخوام شعار شبکه 6 بدم، هست میشه بکنم که گفتم نه. نمیخوام شعارای اونجوری بدم آقا انقلاب به ما هویت بخشی کرد فلان، ولی واقعا قویاً به این معتقدم که پرسش از انقلاب اسلامی با توجه به ریشه هاش میتونه در نسبت آن با هویت و در برون رفت از گسیختگی تاریخی، گسست تاریخی که ما داریم اثر داشته باشه. بیایم به بحث تحریف تاریخ از سوی خارجی ها و مخالفان نظام جمهوری اسلامی بپردازیم که ما در مقابل اون تحریف ها الان چه کارهایی رو انجام دادیم. تحریف هایی که الان به شدت در فضای مجازی به شکل عادی دیگه مطرح شده و هر روز بنیان های نظام جمهوری اسلامی و بنیان انقلاب اسلامی رو دارن زیر سوال میبرند. یعنی منظورش اینه که این همه سال آخوندا جون کندن از پله های قدرت برن بالا، حالا وقتش رسیده که با هم بیان پایین. وقتی مسابقه سود زدن تو نظام شروع میشه دیگه همه مدعیان شرکت میکنن و هر کس شانس خودش رو میخواد امتحان کنه. مثلا این نماینده ریزشی رو ببینید که ظاهرا قرار بوده ابروی نظام رو درست کنه، اما میزنه چشمش رو هم کور میکنه. یعنی یه جورایی اگر این انقلاب اسلامی خواسته شعار انقلاب فرانسه و انقلاب شوروی رو جمع بکنه، متوجه شده که جمع اینها با اخلاق و معنویت. بماند که کشور ما امروز در تمام عرصه‌هاش اسیر فرمالیسم هست. آخوند تانگه این هفته هم سهم پیک شادی رو داد و یه بار دیگه به منفوریت آخوندهای حکومتی اعتراف کرد. حرفی که با مردم دارم اینی که بعضیا توقع دارن مثل قبل از انقلاب سالیان سال
که روحانیت و حوزه ها چون در حکومت نبودن نسبت به حکومت تا میتوانند دخالتی نداشته باشن، ساکت باشن، بی تفاوت باشن. چون هر کسی اون موقع دخالت میکرده حسابی احوالشو میپرسیدن، از خجالتش در می اومدن. الان هم که جمهوری اسلامی بعضی از مردم ببینید یه دستبندی به نظر بنده نادرست میکنن. روحانی که در مسائل حکومت و جمهوری اسلامی و سیاست اظهار نظر میکنه بهش میگن آخوند سیاسی و حکومتیه، آدم با تقوا و مقدسی نیست. روحانی که سکوت میکنه، به هیچ چی دخالت نمیکنه، نه توصیه‌ای، نه نقدی، نه تذکری، هیچ چی نمیده، فقط مسائل اخلاقی رو میگه، میگن این آقا خیلی مقدسه. یا آقای روحانی گفت فرمودن من 37 سال از انقلاب گذشته یک دور نماز جمعه نرفتم، یک دور انتخابات هم شرکت نکردم، مسجدمون هم خیلی منو قبول دارن. خب شما اینجوری کردید، قربونتون بشم. شما هم بیاید روحانیون رو تفکیک نکنید. این امر مردم که بیان روحانیون رو به مقدس و سیاسی تفکیک و تقسیم بکنن باعث میشه یکم ما ترسمون برداره. یعنی منظورش اینه که هرچی توی سالها روزه خوندن افاقه نکرده و حالا همه چی خراب شده رو سرشون. یا الله یا الله یا الله. پروردگار الذی چه امید لن درگاه عظمت و بلند طلوع ما امید معیوسین والبگیتر. وقتی قرار میشه آخوندهای ضد زن همایش بانوان برگزار کنن، نتیجهش یه چنین جلسه مسخره میشه که هم سخنرانهاش مردن و هم اونایی که باشون مصاحبه میکنن. بانوان یک نقش برجسته ای رو در پیروزی انقلاب ایفا کردند، به حدی که حضرت امام رحمت الله علیه فرمودند که حضور بانوان باعث حضور گرمتر مردان و جوانان در انقلاب اسلامی شد. جایزه سنگ پای بلورین رو باید بدن به این رئیس کمیته بحران نظام که اظهار نظرش درباره سیل‌های اخیر روی همه سنگ پاهای دنیا رو کم میکنه. مردمی که آسیب دیده بودن از این قضیه اظهار خوشحالی میکردن. این درخت‌ها کاملا شسته شده بود، یک تراوت دیگه گرفته بود، همه رودها آب جاری بود. واقعا اینها رو ببینیم و شما ممکنه یک روستایی علوفه‌اش رو در این سیلی، در این باران از دست داده باشه، ولی سال آینده این رشدی که قطعاً با این بارندگی علوفه خواهد داشت در مناطق چرای گوسفندان اونها، خب این اقتصاد رو متحول میکنه. البته این یکی وزیر کابینه شیخ فری هم دست کمی از قبلی نداره. اگه دروغ خناق بود این یارو تا به حال 100 بار خفه شده بود. مصاحبه میشه که آقا این خودروهای داخلی داره این همه آدم میکشه. به خدا من راننده میکشم، به خودرو چه ربط داره؟ یا خوابالودم، یا دارم آجیل میخورم پشت فرمون، یا دارم رادیو رو مثلا تنظیم میکنم، یا بچم شوخی میکنم. راننده باید حواسش به رانندگی باشه. نوبتی هم باشه، نوبت میرسه به سربار پشمک خالیباف که خودش یه تنه رکورد دروغگویی رو میزنه، یه آبم روش. من فقط از مردم عذرخواهی میکنم به خاطری که من اومدم تو زندگی از روز اول تا الان جانم رو بدم. اینم در هر میدان بودم پای کارش. امروزم به مردم میگم من شرمنده شما هم که نتونستم جانم بدم. اگر لازم باشه جان و آبرو و هر چیز رو میدم برای خدمت به مردم. این پاسدار قالیباف یک کیسه اساسی برای انتخابات 96 دوخته بود تا تو باتلاق بحران پلاسکو و بیرون بیا هم نیست. چسب فوری ولایت تقدیم می کند. چسباندن ترس آخوندا از چهارشنبه سوری به داستان پلاسکو، یعنی دو تا چیزی که با یه منصوریش هم به هم نمیچسبن. حالا ملاحظه کنید با ابتکار عظما چطوری چسبیدن. عهدنامه دانش آموزان دبستان با آتش نشانان. عهد بستند چهارشنبه سوری از مواد منفجره و آتش‌زا استفاده نکنند. وقتی کفگیر تیویریش به ته دیگ میخوره نتیجهش یه چنین برنامه‌ای میشه.
یعنی اینقدر تبلیغاتشون باسمه‌ای و حال به هم زنه که وقتی میخوان یه برنامه تاثیرگذار درست کنن مجبورن به زبون عکس حرف بزنن. این قسمت در مورد یک موضوع کاملا تکراریه که ما میخوایم در موردش هی حرف بزنیم. بازی‌ها اوج خلاقیتشون همینه، هیچ کار دیگه ندارن بکنن. حالا ما بخش قبل یه کاری کردیم خلاقانه بود، اینا سریع میخوان تلافی کنن، حالا صدای ما رو دیر پخش این کار بکنن. ولش کن. موضوع امروز برنامه ما هیچ گونه جذابیتی نداره، اصلا هیچ جدید نیست، اینقدر در موردش صحبت کردن که دیگه نیازی به گفتن ما نیست. به همین دلیل من به شما پیشنهاد میکنم برنامه امروز رو نبینید، یعنی ندیدین هم ندیدین، چیزی از دست ندادیم. اینقدر در موردش صحبت کردن. موضوع بی اهمیت آلودگی هوا. حالا ما چرا داریم در موردش برنامه میسازی؟ خب برای اینکه ما کارمونه دیگه، ما باید این برنامه رو ضبط کنیم تا پولشو بگیریم. مثل خیلی‌ها که سمینار و همایش برگزار میکنن، سخنرانی میکنن که پولشو بگیرن، ما هم همینجوریم، ما میخوایم پولشو بگیریم. در پایان توجه شما رو به ورزش متفاوت و موزیکال این هموطنانمون توی صبح برفی جلب میکنیم که در نوع خودش یه دهنکجی به آخوندا به شمار میاد. Hey!